سلام، کیمیا هستم. به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. تامارا برندز تو 15 جون 1964 توی ایالت وایومینگ به دنیا میاد. بچه بزرگ خانواده بود و 2 خواهر داشت به جز خودش. تامارا توی یه خانواده خیلی خیلی صمیمی بزرگ شد. از اونایی که ارتباطش با خواهرای کوچیک‌ترش خیلی خوب بود، همه جا با هم دیگه بودن. پدر مادرش از اونایی بودن که خیلی حواسشون به بچه‌هاشون بود، مخصوصا که اینا 3 دختر بودن. پدر مادرشون حساسیت خیلی عجیبی روشون داشتن. تامارا رو همه تمی صداش میکردن. ما هم از اینجا به بعد قراره تمی صداش بکنیم. تامارا کلا از بچگی بچه خیلی پر جنب و جوش و فعالی بود، خیلی برونگرا بود، خیلی توی فعالیت‌های مدرسه شرکت میکرد. از نظر تحصیلی هم خب اوضاع خیلی خوبی داشت. مثل هر دختر دیگه‌ای توی زندگیش خب یه سری روابط رو تجربه کرد، ولی فوکوسش بیشتر روی ورزش بود. تا اینکه سال 1991 رسید و خواهر تمیر توی یه رستورانی مشغول به کار شد. یه بارمن توی اون رستوران کار میکرد به اسم آقای براد که همه خیلی خیلی بهش احترام میذاشتن. آقای خیلی متشخصی بود. یه بار موقعی که تمی رفته بود رستوران به خواهرش سر بزنه، براد تمی رو میبینه، ازش خوشش میاد و بعد با هم دیگه یه مدت دوست میشن و همون سال هم با هم دیگه ازدواج میکنن. براد یه برادر دوقلو داشت که اسم برادرش برات بود. خب این چه وضع اسم گذاشتنه؟ من قراره چند بار دیگه هم درباره این برادرش صحبت بکنم. من هر بار بخوام درباره‌اش صحبت بکنم بعد بگم برات. رابطه تمی و براد از اون رابطه‌هایی بود که خیلی خیلی با عجله شروع شد. خیلی سریع عاشق هم دیگه شدن. خیلی سریع تصمیم گرفتن ازدواج بکنن. البته شاید بشه گفت دلیل اینکه زود ازدواج کردن این بود که تمی باردار شده بود. یه چند وقت بعد از عروسیشون بود که دخترشون به دنیا اومد و اسمش رو گذاشتن هیلی. تمی از اون دخترایی بود که ازدواج واسش یه موفقیت به حساب میومد، یه جور دستاورد. مخصوصا که الان یه ازدواج خیلی موفق هم داشت. واقعا از این بابت خوشحال بود، به خاطر اینکه شوهرش مرد خیلی خوب و بیازاری بود. از اینایی بود که همیشه مشوق تمی بود، توی هر تصمیمی تمی رو همراهیش میکرد. تمی هم متقابلا همینطوری بود. ولی خب براد خیلی کار میکرد، با وجود اینکه عاشق خانواده‌اش بود و دوستشون داشت، اما حقیقتا اصطلاحاً بهشون میگن ورکاهالیک، مثل الکلیک. از این آدمایی که به کار کردن اعتیاد خیلی شدیدی دارن، با وجود اینکه واقعا دوست داشت واسه خانواده‌اش وقت بذاره، ولی حقیقتا فرصتش رو پیدا نمی‌کرد به خاطر اینکه همش سر کار بود. چون براد توی والمارت کار می‌کرد، بعد کسایی که کلا توی این فروشگاه‌های زنجیره‌ای کار می‌کنن معمولا سرشون خیلی شلوغه، تقریبا میشه گفت هر روز سر کارن. از طرفی براد به خاطر این انقدر کار میکرد، چون که از جایگاهی که داشت اصلا راضی نبود، میخواست که یه جایگاه خیلی بهتر پیدا کنه، از نظر مالی پیشرفت بکنه و زندگی بهتری رو واسه خانواده‌اش فراهم بکنه. ولی خب دیگه صدای دخترش و همسرش در اومده بود دیگه. واقعا ناراضی بودن از اینکه میدیدن پدر خانواده زیاد پیششون نیست و نمیتونه باشون وقت بگذرونه. 12 سال از ازدواجشون گذشت تا سال 2004 رسید. بالاخره جواب سخت‌کوشی‌هاشو گرفت براد و بهش یه پیشنهاد خیلی خوب دادن. بهش گفتن که میتونی خانواده‌تو ورداری برید داکوتای جنوبی، یعنی کلا یه ایالت دیگه برن، اونجا واسهشون همه چی فراهم کنن از نظر مسکن و اینا. بعد براد میتونست توی داکوتای جنوبی توی یکی از شعبه‌های والمارت توی یه مقام بهتر کار بکنه. حقوقش خیلی خیلی بیشتر میشد، اما خب این وسط ناراحتی که وجود داشت این بود که مجبور بودن از شهر و ایالت و خانواده و عزیزانشون دست بکشن و وارد یه محیط جدید بشن. هیلی اون موقع حدوداً 10 سالش بود، توی سن خیلی حساسی بود و این جابجایی از نظر روحی خیلی بهش میتونست ضربه بدی بزنه، به خاطر اینکه نقطه امنش رو پیدا کرده بود، دوستاشو پیدا کرده بود. واسش خیلی سخت بود که بره توی یه محیط جدید و از صفر شروع بکنه. بعد خانواده تمی همونطور که گفتم از این خانواده‌ای بودن که خیلی با هم دیگه صمیمی بودن. خاله‌های هیلی واقعا دوستش داشتن و معمولاً زیاد باهاش وقت می‌گذروندن. هیلی خیلی ناراحت بود از اینکه قرار بود خانواده‌شو و خاله‌هاشو ول کنه و بره ایالت دیگه. خلاصه خیلی سخت بود، ولی از اونجایی که تمی همیشه پشت شوهرش بود تصمیم گرفت که پا بذاره روی دلشو، همراه با شوهرش و دخترش از خانواده خداحافظی کردن و رفتن داکوتای جنوبی. ولی در کمال تعجب، برعکس چیزی که خودشون فکر می‌کردن، خیلی زود تونستن اونجا اخت بگیرن. به هر حال مریخ یا نرفته بودن، یه ایالت دیگه اونورتر بود. هیلی هم دقیقاً مثل مامانش ورزشکار بود. توی مدرسه جدید تونست توی چند تا تیم ورزشی ثبت نام بکنه و توی همون تیم‌ها بود که کلی دوست پیدا کرد. خلاصه همه چیز داشت واسه این خانواده خوب پیش میرفت. یه چند وقت که گذشت، تمی هم تصمیم گرفت که بره کار کنه. توی یه فروشگاه تونست یه کار پاره وقت پیدا بکنه و اونجا خیلی تونست سری جا بیفته و با یه سری از همکاراش دوست شد. روزها همینطوری میگذشتن تا میرسیم به فوریه سال 2006. یه روز چهارشنبه هیلی صبح خیلی زود باباش اومد بالا سرش و از خواب بیدارش کرد. صداش کرد، گفتش که بیا صبحانه بخور.
هیلی از خواب بیدار شد ولی خیلی متعجب بود. به خاطر اینکه روتین همیشگیش یه جور دیگه بود. همیشه مامانش میومد صبح از خواب بیدارش میکرد. حالا شاید بگید خیلی عجیب نیست، خب یه روز هم بابا بیاد بیدار کنه، ولی واسه کسی که همیشه مامانش صبح بیدارش کرده، واسه صبحونه گذاشته، یکم عجیب بود. هیلی رفت پای میز صبحونه نشست. باباش واسه صبحونه آورد. همینطور که داشتن صبحونه میخوردن، هیلی یهو به باباش گفتش که مامان کجاست؟ که براد گفتش که نمیدونم، باید تو خونه باشه دیگه، حالا احتمالاً یه جایی توی خونه است. خیلی جوابای باباش عجیب غریب بود. هیلی از جاش بلند شد، رفت شروع کرد اتاقا رو گشتن، حتی اومد دم در رو نگاه کرد. هر جا نگاه میکرد دید که مامانش نیست. یه چیزی که خیلی واسه هیلی عجیب بود این بود که اگر 1% مامانش الان رفته بود بیرون، میبایست تخت خوابش رو مرتب کنه دیگه، ولی تخت خواب مامان باباش نامرتب بود. این به کنار، بجز اون، هیلی موقعی که داشت دور و بر خونه رو میگشت دنبال مامانش، متوجه شد که کیف پول و تمام کارتای مامانش روی اوپن آشپزخونه است. بجز اون، کلیدای مامانش به همراه گوشی تلفنش هم توی خونه بود. آخرین جایی که هیلی تصمیم گرفت بره بگرده گاراژ خونه بود. رفت چک کنه که ببینه اصلا ماشین مامانش هست یا نه، که در کمال نامآوری متوجه شد که ماشین مامانش هم توی پارکینگ خونه است. شاید با خودمون بگیم که هیلی یه دختر 10-12 سال است. مامانش که قرار نیست همه چی رو بهش بگه. شاید مامانش واقعا حالا پیاده یا حالا هر چیزی عجله‌ای رفته یه جایی. این بچه چرا انقدر واسش عجیبه؟ به خاطر این غیبت مامانش واسش عجیب بود، چون که هیلی و مامانش خیلی با هم دیگه صمیمی بودن و ارتباطشون خیلی نزدیک بود. جوری بودن که مامانه هر جا میخواست بره از شب قبل به دخترش میگفت. ولی اینا روز قبل کلی با هم دیگه وقت گذرونده بودن، با هم دیگه حرف زده بودن، ولی تمی اصلاً به دخترش چیزی نگفته بود که من فردا قراره جایی برم. اتفاقا روز قبل هیلی مسابقه والیبال داشته، مامانش رفته بوده مدرسه، مسابقهشو کامل نگاه کرده بوده. بعدم که مدرسه تموم شده بوده، دوتایی رفته بودن فروشگاه، خرید کرده بودن با هم دیگه و بعدم برگشته بودن خونه. به هر حال اگر مامانش میخواست یه حرکتی بزنه فرداش، یک کلمه میبایست به دخترش میگفت دیگه. هیلی دیگه داشت واقعا از نگرانی دیوونه میشد. دوباره رفت سمت باباش و بهش گفتش که بابا قضیه چیه، به من بگو مامان کجاست. که این دفعه براد یه نگاه خیلی عجیبی به دخترش میندازه و بهش میگه که مامانت با دوست پسرش رفته بیرون. هیلی داشت از تعجب شاخ در می آورد. دوست پسر؟ مامانش دوست پسرش کجا بوده؟ یا اگر هم دوست پسری داشته، چرا هیلی نباید خبر داشته باشه؟ اصلا تا به حال اینا توی زندگیشون اتفاق عجیبی نیفتاده بود. اینا نه دعوا میکردن با هم، نه کسی به کسی خیانت کرده بود. از طرفی هیلی همش با مامانش بود، یعنی نباید متوجه میشد که یه مرد دیگه هم توی زندگی مامانشه. اما یه چیزی که مهمه بگم اینه که درسته که تمی و براد با هم دیگه دعوا نمیکردن، کلا زندگی خیلی آرومی داشتن، اما شاید بشه گفت باگ زندگیشون همینجا بود، چون به هر حال تمام روابط سالم یه اختلاف‌ها و یه دعواهایی توشون وجود داره، ولی وقتی یه زوجی کاملا خنثی بشن و اصلاً با هم دیگه بگو مگو نداشته باشن، قطعاً یه جای کار میلنگه. هیلی هم اینو خوب میدونست که مامان و باباش درسته که دعوا نمیکنن، درسته که جنگ نمیکنن، اما اصلا رابطه خوبی با هم دیگه نداشتن. قضیه از اونجایی شروع شده بود که اینا اومده بودن داکوتای جنوبی. همونطور که گفتم براد خیلی کار میکرد، مخصوصا الان که اومده بودن داشت به عنوان مدیر فروش والمارت کار میکرد. هفته‌ای بیش از 100 ساعت داشت کار میکرد. اصلا با خانواده وقت نمیگذروند و آره اون اوایل یه سری بگو مگوها بین تمی و براد بود که تو چرا اصلا خونه نیستی، وقت نمیذاری، ولی از یه جایی به بعد که دیدن خب فایده نداره، تمی کم کم نسبت به براد سرد میشه. به یه حدی رسیده بود که اصلا هیلی پدرشو نمیدید. یه وقتایی که دلش واسه باباش تنگ میشد، میرفت والمارت، همون والمارتی که باباش کار میکرد، میرفت اونجا باباشو میدید. 2 هفته قبل از اون روزی که الان داشتم دربارش صحبت میکردم که هیلی از خواب بیدار شده بود، براد و تمی اومدن دخترشون رو نشوندن و بهش گفتن که میخوایم درباره یه مسئله خیلی مهم باهات صحبت بکنیم. خب هیلی دختر خیلی عاقلی بود و بزرگتر از سنش میفهمید. برای همین هم خیلی رک بهش گفتن که ببین ما دیگه نمیتونیم با هم دیگه زندگی کنیم، قصد داریم که از هم جدا بشیم، منتها به خاطر اینکه تو ضربه نخوری از نظر حالا عاطفی، از نظر تحصیلی، تا آخر امسال که تو مدرسه داری ما میمونیم با هم دیگه،
توی یه خونه زندگی میکنیم. ولی خب این سال تحصیلیت که تموم بشه ما هم بعدش قراره از هم دیگه جدا بشیم. بعد قرارم بر این بود که وقتی که اینا از هم جدا شدن براد از خونه بره واسه خودش یه خونه بگیره و هیلی و مامانش توی اون خونه بمونن. طفلی هیلی تمام مدت ذهنش به اندازه کافی درگیر این مسئله طلاق عجیب غریب پدر مادرش که اصلا چرا اینا میخوان جدا بشن. بعد فکرشو بکنید تازه 2 هفته از اون مسئله میگذشت که از خواب بیدار شد و دید مامانش اصلا نیستش خونه. موقعی که به هیلی گفتن ما میخوایم جدا بشیم اصلا دلیل خاصی واسش نیاوردن، حتی ازشون پرسید چرا، ولی گفتن که ما با هم دیگه تفاهم نداریم و دیگه نمیتونیم کنار هم دیگه خوشحال باشیم. خلاصه براد اون حرف رو به دخترش زد که مامانت با دوست و سرش رفته بیرون. هیلی مات و مبهوت نشست. براد بهش گفتش که برو لباساتو تنت کن که ببرمت مدرسه. و خب تمی همیشه دخترش رو میبرد مدرسه. اون بار اولی بود که براد میخواست دخترش رو ببره. هیلی رو برد در مدرسه، پیادهش کرد. قبل اینکه هیلی از ماشین پیاده شه براد خیلی آروم بهش گفتش که ببین قرار نیست کسی از زندگی ما با خبر بشه. رفتی توی مدرسه نبینم به کسی چیزی بگی. لزومی نداره کسی بدونه که مامانت دوست پسر داره. تمی از اونایی بود که هر روز با مامانش تلفنی صحبت میکرد، مخصوصا از موقعی که اومده بودن داکوتای جنوبی و از همدیگه دور شده بودن. ولی خب چون دیگه هر روز مامانش رو نمیدید تقریبا میشه گفت هر روز صبح زنگ زد بهش، حتی شده در حد یه سلام صبح بخیر و اینا با هم دیگه صحبت میکردن. همون روز مامانش خیلی سعی کرد بهش زنگ بزنه. اولش کلی زنگ زد به موبایلش، بعد دید که جواب نمیده، زنگ زد خونهشون، دید تلفن خونه رو هم کسی جواب نمیده و حسابی مامانش نگرانش شده بود. درسته که تمی دیگه به هر حال یه زن بالغ بود، اما مامانش خیلی نگرانش شد به خاطر همون روتین همیشگیشون دیگه. مادر تمی انقدر نگران شد که تلفن رو برداشت، شروع کرد دونه دونه زنگ زدن به همه. زنگ زد به شوهر خودش، گفت شاید شوهرش خبر داشته باشه. زنگ زد به دختراش، شاید اونا خبر داشته باشن. ولی هیچ کس از تمی خبر نداشت. حالا با خودتون میگید که چرا به دامادش زنگ نزد؟ به خاطر اینکه خانواده تمی کاملا در جریان بودن که این دوتا میخوان از هم دیگه جدا بشن. یه روز تمی خانواده‌اش رو نشونده بود و بهشون گفته بود که من خیلی ساله میخوام از براد جدا بشم، ولی خب الان دیگه فهمیدم که دیگه نمیتونم باهاش زندگی کنم و تصمیمم قطعیه. البته بهتر بگیم تصمیم جدایی یه تصمیم دو طرفه نبود. تمی تصمیم گرفته بود که جدا بشه و خب براد خیلی تمی رو دوستش داشت و خیلی سعی کرد که از تصمیمش منصرفش بکنه. حتی خانواده تمی رو واسطه کرد، سعی کرد که از اونا کمک بگیره، ولی خب دیدن که مرغش یه پا داره و هیچ جور زیر بار نمیره. بعد اصلا کلا علت اینکه مامان تمی به براد زنگ نزد چون اصلا براد با اینا قهر بود سر همین موضوع، به خاطر اینکه خیلی بهشون رو انداخته بود که اینا رو با هم دیگه آشتی بدن. اونا هم بهش گفته بودن که این تصمیم دختر ما نمیخوایم دخالت کنیم. برای همینم براد باشون قطع رابطه بود. ولی در کل مادر تمی با براد تماسی نگرفت که اشتباه بزرگیه. اصلا اینجور وقتا دیگه کینه و قهر رو باید بذاری کنار دیگه. مامان تمی با وجود اینکه خیلی نگران بود ولی یکم صبر کرد تا ساعت بشه 9 صبح. زنگ زد محل کارش و با مسئول اونجا صحبت کرد، سراغ تمی رو گرفت. بهش گفتن که ما نمیدونیم، در جریان نیستیم که تمی اومده یا نه، بذار پیجش بکنیم. ولی خب هیچ خبری نشد. بعدم همکار تمی تلفن رو گرفت و به بانی گفتش که نه، ظاهرا امروز دخترتون سر کار نیومده. بانی کلی فکر کرد تا بالاخره یادش افتاد که موقعی که یه شب تمی و خانواده‌اش پیش مامانش اینا بودن، تمی درباره یکی از همکاراش به اسم آقای برایان کلارک صحبت کرده بوده و گفته بوده که آره ما ارتباط خیلی خوبی داریم، با هم دیگه خیلی صمیمی هستیم. برای همینم مامان تمی دوباره با محل کار تمی تماس گرفت و ازشون خواست که برایان کلارک رو بیارن روی تلفن که باهاش صحبت بکنه. گفتش که شاید برایان کلارک از دخترم خبر داشته باشه. برایان کلارک اومد پای تلفن، بانی باهاش صحبت کرد و سراغ دخترش رو گرفت، ولی خب برایان کلارک گفتش که حقیقتا من از دیروز دختر شما رو ندیدم. برایان گفتش که من دیروز ساعت 5 بعد از ظهر تمی رو دیدم و بعدم خدافظی کردیم و دیگه هم ندیدمش. ولی یه چیزی هست که شاید حالا به دردتون بخوره. تمی دیگه نمیخواست اینجا کار کنه. قرار بود که بره توی یه فروشگاه جدید مصاحبه کاری بده و اونجا مشغول به کار بشه. یه جورایی میخواست بانی رو از نگرانی در بیاره دیگه. بهش گفتش که شاید دلیل این که الان اینجا نیست، نیومده سر کار، به خاطر اینکه خب دیگه دوست نداشته اینجا کار کنه. شاید اصلا میخواد چند روز استراحت کنه و بره سر همون کار جدیدش. بانی به برایان کلارک گفتش که میدونی میخواد بره کجا کار کنه، اگر که شماره‌شون رو داری بهم بده. که برایان کلارک هم شماره اونجا رو داد به مامان تمی که اتفاقا اونجا یه داروخونه بود و قرار بود که فردا تمی بره اونجا مصاحبه کاری بده.
بانی با اون داروخونه تماس گرفت و ازشون سراغ تمی رو گرفت، ولی گفتن که تمی اینجا نیومده. بانی داشت از نگرانی دیوونه میشد. راه دیگه هم نداشت دیگه، مجبور شد که دوباره زنگ بزنه فروشگاه. دوباره زنگ زد فروشگاه و دوباره با برایان کلارک شروع کرد صحبت کردن و برایان کلارک این دفعه بهش گفتش که زنگ بزنید به هیلی، به هر حال اون نوه‌تونه دیگه، شاید اون خبر داشته باشه که مامانش کجا رفته. از اونجایی که خب هیلی سنش کم بود، مامان بزرگش هم دلش نمیومد نگرانش کنه دیگه. بعد اینکه کلی کلنجار رفت، زنگ زد به یکی از دختراش و گفتش که تو زنگ بزن به هیلی سراغ تمی رو بگیر، شاید تو بهتر بتونی بهش بگی. چون بانی خودش خیلی استرس داشت و میترسید خرابکاری کنه و بچه رو نگرانش بکنه. خاله هیلی بهش زنگ زد و سراغ تمی رو گرفت و هیلی هم بهشون گفتش که من از اون روز صبح اصلا مامانمو ندیدم. بعدم به خالش گفت که ماشین مامانم توی پارکینگ بوده، کارتای بانکیش و موبایلش و کلیداش هم روی اوپن آشپزخونه بوده. خاله هیلی این دفعه خودش با برایان کلارک تماس گرفت و باش صحبت کرد و بهش گفتش که میخوام با پلیس تماس بگیرم و گزارش مفقودی تمی رو بدم. که آقای برایان کلارک یه حرف خیلی عجیبی زد. گفتش که شما نمیخواد زحمت بدید به خودتون، من زنگ میزنم و خودم با پلیس صحبت میکنم و گزارش میدم بهشون. برایان کلارک با 911 تماس گرفت و با اپراتور صحبت کرد. اپراتور ازش یه سری سوالا پرسید، اینکه آخرین بار کی دیدیش، لباس چی تنش بوده، کجا داشته میرفته. برایان همینطور داشت با اپراتور صحبت میکرد و چیزایی که لازم بود و داشت بهش میگفت. بعد یهو خودش یه کاره یه حرف خیلی عجیب غریبی به اپراتور زد. گفتش که ببینید، هم من متأهلم هم خانم تمی، برای همین هم یه احساسی دارم، احساس میکنم که شاید همسرش بو برده که یه چیزی بین ما هست و یه بلایی سرش آورده. اپراتور از برایان خواستش که بیاد اداره پلیس و با یکی از افسرهای پلیس درباره این موضوع صحبت کنه و جزئیات بیشتری رو بده. برایان هم قبول کرد. موقعی که رفت اونجا و داشت با پلیسا صحبت میکرد، یه چیزی که توی رفتارش عجیب بود، نگرانی بیش از حدش واسه تمی بود. خب درسته که تمی گم شده بود و الان خانوادش هم نگرانش بودن، ولی همه به این فکر میکردن که خب تو چته که انقدر کاسه داغ‌تر از آش شدی؟ چون الان تازه 1.5 ساعت از اون ساعتی که تمی میباید سر کارش حاضر میشد میگذشته. یعنی اونقدرم حالا دیر نکرده بوده واسه سر کار اومدن. هر اتفاقی ممکن بود بیفته واسش، ولی این همه بال زدن برایان کلارک یکم واسه همه عجیب بود. موقعی که برایان بهشون گفتش که شاید شوهرش فهمیده و یه بلایی سرش آورده، کاراگاه‌ها تصمیم گرفتن که شخصا خودشون برن به همون شعبه والمارتی که براد داشت اونجا کار میکرد. براد از دیدن کاراگاه‌ها خیلی متعجب شد، شوکه شد، اصلا انتظار اومدن اونا رو اونجا نداشت. وقتی که باهاش صحبت کردن و سراغ تمی رو ازش گرفتن، گفتش که من اصلا از دیروز تمی رو ندیدم. از اونجایی که من خیلی کار میکنم، شبا هم دیر میام خونه، معمولا چک نمی‌کنم که همسرم حالا کجاست، به خاطر اینکه اینا اتاق خوابشون هم کلا از هم دیگه جدا کرده بودن. براد گفتش که من دیشب ساعت 10 رسیدم خونه، فقط رفتم دخترمو که خواب بود توی خواب بوسیدم، ولی متوجه شدم که همسرم خونه نیست. یعنی تمی از شب قبل خونه نبوده. ولی ساعت 1 شب صدای ماشین شنیدم، بعد متوجه شدم که تمی برگشته خونه. ماشینش اومد گذاشت توی پارکینگ، ولی دوباره رفت. از پنجره نگاه کردم و دیدم که سوار یه ماشین غریبه شد و همون ساعت 1 از اونجا رفت دوباره. به کارآگاه‌ها توضیح داد که کلا ارتباط ما دیگه به بنبست رسیده و ما خیلی وقته که قصد داریم که از هم دیگه جدا بشیم. من از یه سری چیزا هم مطلعم، از اینکه خب داره بهم خیانت میکنم خبر دارم. اتفاقا دیشب موقعی که تمی ماشینشو گذاشت و رفت بیرون سوار ماشین اون فرد غریبه شد، چون که کنجکاو بودم ببینم کجا میخواد بره، خودم هم پشت سرش رفتم سوار ماشینم شدم و تا یه مسیری تعقیبشون کردم. ولی وسطای راه نزدیکای بزرگراه بود که ماشینم خراب شد و دیگه نتونستم مسیر رو ادامه بدم و گمشون کردم. تازه من شاهد هم دارم، موقعی که ماشینم خراب شد یه چند تا افسر پلیس اتفاقا داشتن از اونجا رد میشدن که اومدن سمتم، ازم پرسیدن که خب چی شده و اینا، من براشون توضیح دادم. اتفاقا همون افسرها بهم کمک کردن که بتونم دوباره ماشینمو روشن بکنم. ماشینمو که درست کردم دیگه خب نمیتونستم تمی رو بگردم پیداش کنم دیگه، بر همینم دوباره برگشتم خونه و گرفتم خوابیدم و صبح بیدار شدم، خب دیدم نیستش، هنوز برنگشته. از جایی که دخترم بعد میرفت مدرسه،
رفتم دخترمو بیدار کردم و صبحونه خوردیم و دخترمو بعدش بردم رسوندم مدرسه. همونطور که قبلتر درباره شخصیت براد بهتون گفتم که آدم خیلی متشخص و خیلی محترمی بود، برای همین هم کلا تمی به محض اینکه توی محل کار خواهرش دیدش ازش خوشش اومد، کارآگاه هم حقیقتا به این موضوع واقف بودن که با یه آدم عوضی، با یه آدم بددهن و پررو طرف نیستن. براد خیلی محترم و مؤدب بود. از طرفی جثه براد خیلی ریزه میزه بود، یه مرد 60 کیلویی بود، حدوداً 60-65 کیلو، قدش هم شاید نهایتاً 165 بود. یعنی جوری نبود که بتونی انتظار وحشی بازی ازش داشته باشی، انتظار اینو داشته باشی که یه حرکت خیلی عجیبی زده باشه. بعد کلا قیافش رو نگاه کنید، داد میزنه که آدم سختی کشیده‌ایه، مرد زحمت کشیه. حقیقتا کارآگاه‌ها بعد از صحبت کردن با براد اصلا حس بدی ازش نگرفته بودن. کارآگاه‌ها ازش خواستن که بیاد با هم دیگه برن خونه‌شون، اونجا ماشین تعمیر رو چک بکنن. البته خب باید یه حکمی رو میگرفتن دیگه. منتها چون که وقت نداشتن حکم بگیرن، یه برگه حالت یه رضایتنامه دادن براد امضا کنه که یعنی رضایتش رو اعلام میکنه که کارآگاه‌ها بیان و ماشین رو بگردن. ولی خب این برگه یه مدلی بود که هر موقع که براد دیگه حال نمی‌کرد میتونست کلا بزنه زیرش و برگه رو پاره کنه و دیگه به کارآگاه‌ها اجازه نده خونه رو بگردن و کارآگاه‌ها مجبور بشن برن و حکم بگیرن واسه گشتن خونه. کارآگاه‌ها همراه با براد رفتن خونه براد و تمی. براد خودش وایساده بود بیرون با یکی از افسرا داشت صحبت می‌کرد و دو تا از کارآگاه‌ها رفتن که خونه رو بگردن. خونه خیلی خیلی معمولی بود، به هم ریخته نبود، تر و تمیز، اصلا هیچ اثری از اینکه یه درگیری پیش اومده، یه اتفاق عجیب غریبی افتاده، اصلا چیز عجیبی دیده نمیشد توی خونه. ولی موقعی که میخواستن برن گاراژ رو بگردن، مخصوصا که میخواستن برن ماشین تعمیر رو چک بکنن، یکی از کارآگاه‌ها متوجه یه رد قهوه‌ای رنگ کف گاراژ شد. یه ردی که انگار خون خوش شده بود. موقعی که کارآگاه رفت نزدیکتر و از نزدیک نگاه کرد، متوجه شد که داره از رکاب ماشین تمی یه چیزی 10 ثانیه یه بار چیکه میکنه. موقعی که براد واسه کارگاه تعریف کرده بود که شب قبل رفته زنشو تعقیب کرده، خب یعنی با همین ماشین تمی رفته بوده زنشو تعقیب کرده، ولی هیچ اشاره‌ای به این نکرد که حالا به سگی زده، به حیوانی زده. برای همین هم اصلا نمیشد الان 1% هم به این فکر کنیم که خب شاید این چیزی که داره چکه میکنه خونه یه حیوانیه، مثلا براد زده به یه حیوانی چیزی. نه، اصلا همچین چیزی نبوده. موقعی که کارآگاه‌ها در ماشین رو باز کردن، بوی غلیظ سفید کننده زد زیر بینی کارآگاه‌ها. قشنگ مشخص بود که کل اتاق ماشین با سفید کننده تمیز شده. هرچی بیشتر دقت می‌کردن، بیشتر به این نتیجه می‌رسیدن که توی این ماشین پر از رد خونه که خب به طرز خیلی ناشیانه‌ای سعی کرده بودن با سفید کننده پاکش کنن. از اونجایی که گفتم اون برگه که براد امضا کرده بود و به کارگاه مجوز ورود داده بود، از اون مدل برگه هایی بود که هر موقع حال نمی‌کرد میتونست بزنه زیرش و پاره پورش بکنه. کارگاه تصمیم گرفتن که یه جوری رفتار نکنن که براد رو حساسش بکنن که بیاد بگه آقا خونم برید بیرون و برگه رو بزنه پاره کنه، هرچند که میتونستن برن حکم بگیرن. ولی الان یه جورایی تنور داغ بود و میخواستن سریع بچسبونن. میخواستن که ببرنش اداره پلیس و به بهونه این که میخوان یه سری سوالهای جدید بپرسن، حالا زیر رادار خودشون نگهش دارن. از اون طرفم با جزئیات بیشتر و با نیروهای متخصصتری بیان و گاراژ و ماشین رو بگردن. میخواستن با یه تیر دونشون بزنن. همزمان هم براد رو ببرن اداره پلیس و زیر نظر داشته باشنش، هم از اون طرف موقعی که میخواستن بیان ماشین و خون و این چیزا رو چک کنن، فرصت کافی رو داشته باشن که دی ان ای تمی رو با اون خون تطبیق بدن که ببینن اون خون متعلق به تمی هست یا نه. همزمان یکی از افسرا پیشنهاد داد که بره و در مدرسه هیلی با هیلی صحبت بکنه، هم یه سری سوال ازش بپرسه، همین که خب اونا توی اون ایالت تنها بودن دیگه، هیچ فامیلی، هیچ دوستی نداشتن دیگه. میبایست از هیلی هم حفاظت میکردن دیگه، چون سن و سالی نداشت. الان مامانش گم شده بود، باباش رو هم برده بودن بازداشتگاه. اون افسر رفت در مدرسه هیلی و باهاش صحبت کرد و یه سری سوالایی که خب جوابشو میدونیم درباره اون روز صبح ازش پرسید و بعدم هیلی رو سپرد به یکی از همسایه‌ها که منتظر بمونن تا مامان بزرگ بابا بزرگ هیلی بیان و هیلی رو با خودشون ببرن. کارآگاه توی صحبتاش با هیلی همون چیزهایی که ما الان میدونیم رو فهمید، اینکه پدر مادرش یه تصمیم عجیبی درباره طلاق گرفته بودن، اختلاف و دعوا و داستان نداشتن و از طرفی
هیلی به کارآگاه گفت که بابام برگشت به من گفتش که مامانت دوست پسر داره و با دوست پسرش رفته بیرون. یه 3 ساعتی از صحبت کردن برایان کلارک با پلیسا گذشته بود دیگه. برایان کلارک رفته بود خونه و الان داشتن از براد بازجویی میکردن که اتفاقا براد خیلی هم داشت همکاری میکرد. اصلا تفره نمیرفت و هر سوالی که ازش میپرسیدن درست حسابی جواب میداد. رسیدن به جایی که میخواستن درباره معشوقه همسرش باهاش صحبت کنن. ازش پرسیدن که خب تو که میدونی همسر دوست پسر داره، آیا میدونی هم که این شخص کیه؟ اسمش رو میدونی؟ آمارش رو داری؟ که براد گفتش که نه، من بو برده بودم که زنم داره خیانت میکنه، اما اینکه با کی یا طرف اسمش چیه کارش چیه رو حقیقتا نمیدونم. هرچی هم ازش میپرسیدن که خب بگو چه ارتباطی با ناپدید شدن هیلی داری، بگو چی کار کردی باهاش، آیا تو دستی داری توی ناپدید شدنش، انکار میکرد و میگفتش که خب من چه خصومتی مگه باهاش داشتم که بخوام بلای سرش بیارم؟ من که بهتون گفتم از شب قبل خودش اومد خونه و ماشینشو گذاشت و بعدم رفت. هر جا رفته هر اتفاقی افتاده خب همون دیشب احتمالاً واسش افتاده. تا اینکه بهش گفتن که توی ماشینت خون پیدا کردیم. ماشین هم ماشین تمی بود هم ماشین براد. از جایی که خب براد توی والمارت کار میکرد احتیاجی به ماشین نداشت، برای همینم کلا یه دونه ماشین داشتن. از اونجایی که خود براد اعتراف کرده بود که با این ماشین رفته همسرش رو تعقیب کرده و بعدم برگشته، بهش گفتن که آره توی ماشین خون پیدا کردیم. براد بدون اینکه بخواد هول بشه یا مثلا بترسه گفتش که واقعا نمیدونم قضیه از چه قراره. من تا جایی هم که یادمه به حیوانی چیزی نزدم که سپر ماشین بخواد خونی بشه. ممکنه موقعی که من برگشتم خونه و گرفتم خوابیدم دوباره تمی برگشته باشه، ماشین رو برده باشه، بعد دوباره برگشته باشه و ماشین رو گذاشته باشه و همون موقع حالا به یه حیوانی چیزی زده باشه و ماشین خونی شده باشه. همزمان متخصصای صحنه جرم رفته بودن و حکم گرفته بودن، داشتن خونه تمی و براد رو وجب به وجب میگشتن. یعنی سانت به سانت خونه رو گشتن، همه جا رو زیر و رو کردن ولی هیچی پیدا نکردن. یعنی نه دی ان ای مشکوکی که بگی یه شخص غریبه وارد شده باشه، نه خونی ریخته بوده، هیچ چیز مشکوکی، هیچ چیزی که نشون بده آقا جان توی این خونه یه بلای سر یه شخصی اومده اصلا وجود نداشت. برای همین هم کم کم داشتن به این نتیجه میرسیدن که اگر هم براد بلای سر همسرش آورده توی خونه این کارو نکرده و جای دیگه این اتفاق افتاده. ولی خب از اون طرف توی گاراژ یه اتفاقای دیگه‌ای داشت میافتاد و اون متخصصایی که داشتن ماشین رو چک می‌کردن خبرهای دیگه‌ای داشتن. به خاطر اینکه وقتی که درای ماشین رو کناره‌هاشون رو از خود ماشین جدا کردن همینطور خون بود که داشت شوره می‌کرد روی زمین و حجم خون به قدر زیاد بود که با یه نگاه میتونستی بفهمی که اگر این خون متعلق به تمی باشه، تمی دیگه 100% تا الان مرده و زنده نیست. یه سری وسایل شخصی براد و تمی رو از توی خونه برداشتن برای نمونه دی ان ای که با نمونه خونی که از ماشین ریخته بود مطابقت بدن. همزمان هم رفتن سوابق کیفریشون رو چک کردن. نه تمی نه براد هیچ کدوم سابقه کیفری نداشتن. رفتن محل کار براد، از همکاراش یه سری سوال پرسیدن و همه اونجا روی اسم براد قسم میخوردن که ما درستکارتر و بهتر و نجیبتر و آرومتر از این مرد توی زندگیمون ندیدیم. براد یه آدم خیلی خیلی متشخصه، سرش توی لاک خودشه، مشتری مداره و امکان نداره که بلایی سر همسرش آورده باشه. حتی با رئیسش هم که صحبت کردن گفتن که تو اوج فشار و تو اوج عصبانیت براد حتی صداش رو هم بالا نمیبره، چه برسه به اینکه بخواد بلایی سر همسرش آورده باشه. به خاطر صحبت‌های همکارای براد و اون رفتارهایی که خودش نشون داده بود خیلی سخت بود واسه کارگاه که بخوان بهش اتهامی وارد بکنن، چون میگم هیچ نشونه‌ای از پرخاش تو وجود این آدم نمیدیدن که بهش بگن که اوکی ما حس میکنیم که تو با این روحیه‌ای که داری حالا پتانسیل اینو داری که یه بلایی سر همسرت آورده باشی. اصلا نمیدونستن چطوری متهمش بکنن، اما از طرفی نمیخواستن هم که اجازه بدن به راحتی قصر در بره. براشون خب تنها مظنون پرونده بود دیگه. از طرفی نمیخواستن بهش فشار بیارن که بخواد یه حرکتی بزنه، وکیل بخواد، میخواستن در نهایت صلح اگر بشه ازش حرف بکشن، چون که 1% هم احتمال میدادن که شاید تمی الان زخمی شده باشه و یه گوشه‌ای افتاده باشه. میخواستن اینجوری همزمان هم دنبالش بگردن، یعنی وقت بخرن، هم این که اگر خود براد بلای سرش آورده بتونن خیلی نرم و نازک از زیر زبونش بکشن که تمی الان کجاست و بتونن حداقل به موقع برن نجاتش بدن.
از نظر کاراگاه‌ها انگیزه براد میتونست خب خیلی قوی باشه دیگه. همسرش که این همه هم دوستش داشت بهش خیانت کرده بود، ازش طلاق میخواست و خب شاید براد به خاطر تمام این فشارهای عاطفی این کار رو کرده بود. ولی خب از طرفی رفتارهای برایان کلارک هم تا به اون لحظه شدیداً مشکوک بود و اون هم میتونست مظنون به قتل باشه. هرچند که وضعیت برایان کلارک نسبت به براد یکم سفیدتر بود، به خاطر اینکه برایان کلارک خودش رفته بود با پلیس تماس گرفته بود، خودش رفته بود شخصا با پلیس صحبت کرده بود. اما خب از اون طرف براد هم داشت همکاری میکرد. پلیسا واقعا گیج شده بودن و نمیدونستن که الان کدومشون رو متهم بکنن. در نهایت دیدن که خب به براد بیشتر میخوره که این کار رو انجام داده باشه و تصمیم گرفتن که براد رو دو دستی بچسبنش. بهش گفتن که ما مطمئنیم که تو داری دروغ میگی، تو داری یه چیزی رو از ما قایم میکنی. اما براد همچنان اصرار میکرد که بیگناهه و از هیچی خبر نداره. 5 ساعتی از بازجویی براد میگذشت و حسابی دیگه از دستشون خسته شده بود که دیگه بالاخره طاقتش تموم شد و گفتش که من دیگه حرفی با شما ندارم و میخوام که با وکیلم صحبت کنم. الان موقعیت خیلی حساسی بود واسه پلیسا، به خاطر اینکه یا میبایست کلا ولش میکردن بره چون هیچ مدرکی علیهش نداشتن، یا اینکه به هر شکلی که بود بهش اتهام قتل رو میچسبوندن و نگرش میداشتن زیر ذره بینشون، به خاطر اینکه میترسیدن که اگه آزادش کنن 1% شاید تمی یه جایی زنده باشه و بره کار رو تموم کنه و تمی رو بکشه، یا همین که خب شاید تا الان تمی مرده باشه و اگه براد رو آزادش کنن بره و شواهد و مدارک صحنه جرم اصلی رو از بین ببره. چون همچنان همه مطمئن بودن که خونه صحنه جرم اصلی نیست و اگرم قتل صورت گرفته یه جای دیگه اتفاق افتاده بوده. پس در نهایت انتخاب کردن که براد رو به قتل متهم کنن و توی زندان نگهش دارن و همزمان هم برایان کلارک رو برای بازجویی بیارن و باهاش صحبت کنن. اینجوری میتونستن جفتشون رو زیر ذره بین نگه دارن. موقعی که به برایان کلارک گفتن که بیا میخوایم دوباره باهات صحبت کنیم، برایان کلارک با وکیلش بلند شد رفت اونجا که خب واسه همه خیلی عجیب بود. اینکه ما میخوایم باهات یه گفتگوی ساده داشته باشیم، مثلا تو متهم هم نیستی، حتی مظنون هم نیستی، برای چی با وکیلش بلند شده اومده؟ برایان در حضور وکیلش واسه کارگاه تعریف کرد که آخرین باری که تمی رو دیده روز 7 فوریه بوده، یعنی قشنگ 1 روز قبل از ناپدید شدنش. گفتش که اون روز بعد از ظهر ما با هم دیگه توی یه موتل قرار گذاشتیم. اون موتل پاتوقشون بود و از اونجایی که جفتشون متأهل بودن، متأهلا خب معمولا همچین جاهایی قرار میذارن دیگه. قرار شده بود که برن اونجا و با هم دیگه رابطه جنسی داشته باشن. برایان از آشناییشون گفتش که توی محیط کار با هم دیگه آشنا شدن. اتفاقا برایان هم دقیقاً مثل تمی یه دونه دختر داشت. گفتش که آره ما با هم دیگه آشنا شدیم، اولش از یه درد و دل ساده شروع شد. من از زندگیم گفتم، اون از زندگیش گفت. اون همیشه خب شاکی بود از اینکه شوهرش واسش وقت نمیذاره و همش سر کاره و خلاصه یه درد و دل ساده تبدیل شد به رابطه عاشقونه و بعدم رابطه جنسی. اما خب یه فرقی که بین این دو نفر بود این بود که تمی به خاطر بودن با برایان تصمیم گرفته بود که از براد جدا بشه و بهش گفته بود که میخوام طلاق بگیرم. برنامه‌ش این بود که خب طلاق بگیره و با برایان باشه، حالا یا باهاش باشه یا باهاش ازدواج کنه. اما برایان همچین تصمیمی نداشت و به کاراگاه‌ها گفتش که من به هیچ عنوان مشکلی با همسرم ندارم. یه جورایی فهموند که خب رابطه با تمی فقط واسه من یه جور تفریح بوده. من نه از زندگیم ناراضیم نه از همسرم و من حداقل از جانب خودم همچین تصمیمی نداشتم که زنمو طلاق بدم و با تمی ازدواج کنم. اون واسه خودش یه تصمیمی گرفته بوده. برایان ادامه داد که بعد از این که ما رفتیم موتل و حالا کارمون تموم شد و اینا، بعدش از هم دیگه خداحافظی کردیم و من و همسرم و دخترم با هم دیگه رفتیم بیرون و گشتیم و بعدم برگشتیم خونه. برایان همزمان که داشت واسه پلیس همه چیو تعریف میکرد، لابلای حرفاش هی اینو تأکید میکرد که همسر من در جریان نیست. بعدم موقعی که حرفاش تموم شد یه جورایی به صورت خواهش از پلیسا خواست که به همسرش چیزی نگن. گفتش که من نمیخوام زندگیم از هم بپاشه و خواهش میکنم پای همسرمو به این قضیه باز نکنید. به خاطر اینکه خب طبیعی بود اگر کارگاه تصمیم میگرفتن که برن و با همسر برایان هم صحبت کنن. اما از اونجایی که خب همکاری کرده بود و هر چی که میدونست و گفته بود، کارگاه هم بهش قول دادن که به همسرش در این رابطه چیزی نگن و پای اونو وسط نکشن. بعد از اینکه برایان از اونجا رفت، کارگاه داشتن با هم دیگه صحبت میکردن درباره حدس و گمانهایی که میزدن. حقیقتا الان
به برایان بیشتر هم مشکوک بودن، یعنی به نسبت براد. به خاطر اینکه از اونجایی که برایان میگفت همسر من نمیدونه و هی تاکید میکرد که خبر نداره و از اون طرف گفتش که من قصد نداشتم همسرمو طلاق بدم و تمی واسه خودش یه تصمیم گرفته بود، این احتمال رو دادن که شاید تمی به برایان فشار می آورده که خب من دارم جدا میشم، تو هم جدا شو. شاید تهدید کرده که میرم به همسرت میگم و خلاصه شاید برایان یه خطری رو واسه زندگی مشترکش احساس کرده و بعدم زده تمی رو به قتل رسونده. بعدش هم که تمی رو کشته، از اونجایی که میخواسته خودش رو مبرا بکنه از اتهام، اومده لکه های خون رو، اون چیزهایی که از تمی داشته رو ریخته توی ماشین تمی و ماشین رو گذاشته توی گاراژ که اینجوری هم خودش رو از اتهام مبرا بکنه، هم اینکه پای براد رو باز کنه، یعنی به جای خودش براد رو متهم بکنه. همونطور که براد گفته بود من نصف شب رفتم زنم رو تعقیب کردم و اتفاقا یه افسر پلیس اومد بهم کمک کرد ماشینم درست کنم، وقتی که پلیسا استعلام گرفتن دیدن که خب تا اینجای قضیه رو درست گفته. به خاطر اینکه تونستن فیلم و عکس اون شب رو پیدا کنن، اون افسری که وایساده بوده پیش براد رو تونستن پیدا کنن و ثبت شده بود اونجا که با براد صحبت کرده بودن که مشکل چیه و چی شده و اینا، که وقتی ازش پرسیده بودن داری کجا میری، براد نگفته بود دارم میرم زنمو تعقیب کنم، گفته بود دارم میرم خرید. یه روز گذشت و 9 فوریه رسید. تصمیم گرفتن که در کنار بازجویی‌هایی که دارن انجام میدن، در کنار تفتیش خونه، از طرفی بیکار هم نشینن و دنبال تمی هم بگردن. یه سری هلیکوپتر و نیروهای آتش نشانی و نیروهای داوطلب و نیروهای مردمی و خلاصه کلی آدم بسیج شدن تا برن تپه‌های اطراف شهر رو بگردن تا یا خود تمی یا جنازه تمی رو پیدا کنن. میبایست هم خیلی سریع این کار رو انجام میدادن، به خاطر اینکه اون فصل شکار بود توی اون منطقه و خب حیوانای زیادی اونجا بودن. با خودشون میگفتن که اگر که الان نگردیم شاید حیونا جنازه تمی رو بخورن، برای همینم باید خیلی سریع میگشتن و حتما پیداش میکردن. کلی اونجا رو گشتن، یعنی یه هلیکوپتر بود که کل منطقه رو از این سر تا اون سر 10 دفعه گشت. مردم از پایین داشتن میگشتن، آتش نشانا داشتن میگشتن، ولی هیچی نتونستن پیدا کنن. کلی سگ جسدیاب آورده بودن ولی حتی سگا هم نتونستن چیزی پیدا کنن. دیگه کم کم داشت هوا تاریک میشد، دیگه میخواستن جمع کنن برن، یعنی نه اینکه بیخیال بشن، جمع کنن برن و فردا دوباره برگردن بگردن. که هلیکوپتری که داشت اونجا میچرخید تصمیم گرفت که واسه بار آخر کل منطقه رو یه گشت دیگه بزنه و بعد اگر این دفعه چیزی پیدا نکرد اون موقع برگرده پایین. موقعی که گشت آخر رو زد یهو متوجه یه جسم ناهموار شد که از دور داشت میدیدش. واسش خیلی مشکوک بود. از طرفی هم تعجب میکرد که چطور تا اون لحظه کسی اینو ندیده. به نیروهاش خبر داد و رفتن پایین و اون تیکه‌ای که حالت برجستگی بود رو گشتن و متاسفانه جسد تمی رو تونستن اونجا پیدا کنن. جسد تمی تیکه و پاره شده بود. اینقدر خون ازش رفته بود که خب دلیل وجود اون همه خون توی ماشین رو کاملا میشد توجیه کرد. یه چیزی هولوحش 30 الی 60 تا ضربه چاقو بهش خورده بود که خب میزان دقیقش مشخص نبود، به خاطر اینکه انقدر بدنش له و پاره و پرو شده بود که نمیتونستی دقیقاً متوجه بشی که چقدر بهش چاقو زدن. اما با یه نگاه خیلی راحت میتونستی متوجه بشی که اونجا صحنه جرم نیست، همونطور که خونه صحنه جرم نبود، به خاطر اینکه فقط جسد رو اومده بودن انداخته بودن. آثاری از درگیری و کشمکش و اینکه یه اتفاقی توی اون نقطه افتاده اصلا دیده نمیشد. یه جوری وحشیانه بهش چاقو زده بودن که گردنش بیخ تا بیخ بریده شده بود، یعنی یه انقدرش فقط دیگه به سرش وصل بود. کلی ضربه به پشتش زده بودن. بعد انگار که سعی کرده بود از خودش دفاع بکنه، یه سری زخمای دفاعی روی دستش دیده میشد. از طرفی انقدر ضربات چاقو شدید بود که حتی بعضی از استخوناش هم خراش برداشته بودن. تمام اینا نشون دهنده یه خشم خیلی خیلی شدیده. یعنی قاتل وقتی که داشته تمی رو به قتل میرسونده فوق‌العاده عصبانی بوده، به خاطر اینکه تشخیص داده شد که یه سری از زخم‌ها حتی بعد از مرگ تمی به وجود اومده بوده. یعنی تمی مرده بوده ولی قاتل همچنان با عصبانیت داشته بهش چاقو میزده. کنار جسد تمی یه دونه تیشرت پیدا کردن که خب تیشرت هم پاره پوره بود و قشنگ مشخص بود که لحظه‌ای که قاتل داشته به تمی چاقو میزده این تیشرت تنش بوده.
هیچ چیز دیگه اونجا پیدا نکردن به جز یه جفت دستکش که از این دستکشای توی عکس که حداقل شبیه دستکش آشپزخونه است که خب مشخص بود قاتل لحظه‌ای که داشته چاقو میزده این دستکشا رو دستش کرده بوده. تا اون لحظه خب همه به این فکر میکردن که تمی کجاست، چه اتفاقی واسش افتاده. یه جور کنجکاوی ذهن همه رو درگیر کرده بود، مخصوصا هیلی و پدر و مادر تمی. اما الان مجبور بودن که بدترین خبر رو بهشون برسونن. پدر بزرگ مادر بزرگ هیلی توی راه بودن و داشتن میمدن که نوه‌شون رو ببرن و خب باید خبر بد رو بهشون میرسوندن. کارگاه پرونده خیلی ناراحت بود از اینکه به جای اینکه بره و بهشون بگه که دخترتون پیدا شده، الان میبایست بهشون میگفتش که یه روزی بعد بیاید و جسد دخترتون رو تحویل بگیرید. از همه بدتر نمیدونستن که به هیلی چطور خبر بدن. جسد رو بردن برای کالبد شکافی و خب متخصص کلی جسد رو بررسی کرد ولی هیچ چیز عجیبی پیدا نکرد به جز حالا همون ضربه‌های چاقویی که گفتم. یعنی چیزی نبود که بخواد یه سر نخ باشه نشون بده که کار کیه. هم میتونست کار براد باشه هم کار برایان، چون حالا تکرار مکررات نباشه، هر دوشون میتونستن انگیزه داشته باشن، هر دوشون ممکن بود که توی یک لحظه خشم شدیدی و نسبت به تمی پیدا کرده باشن. برای همین هم اصلا معلوم نبود که کارگار کدومشونه. از همه بدتر این که هنوز صحنه جرم رو پیدا نکرده بودن و تنها چیزی که میدونستن این بود که جسد تمی رو با همون ماشین خود تمی و براد جابجا کرده بودن. انقدر درمونده شده بودن که تصمیم گرفتن که از FBI هم کمک بخوان. از طرفی با خودشون گفتن که شاید یه چیزی توی خونه از چشم ما مخفی مونده و تصمیم گرفتن که دوباره برن و از اول وجب به وجب خونه رو دوباره بگردن. یه جوری خونه اینا رو گشتن که انگار داشتن دنبال میکروب و باکتری میگشتن، به خاطر اینکه حتی رفتن تخت خواب اینا رو، با وجود اینکه اینا تو اتاق جدا میخوابیدن و تخت‌های جدا داشتن، رفتن تخت خواباشون رو هم حتی از نظر میکروسکوپی بررسی کردن که یه DNA یه چیز عجیبی پیدا کنن، ولی هیچی پیدا نکردن. انقدر خونه تمیز بود که توی مرحله به این نتیجه رسیدن که شاید اصلا دارن جای اشتباهی رو میگردن و شاید اصلا آدم اشتباهی رو دستگیری کردن. شاید اصلا کار براد نباشه، شاید کار برایان باشه. هر جوری که نشستن فکر کردن دیدن که خب نمیتونن به یه سری از اخلاقیات پایبند باشن، چون به برایان قول داده بودن که به همسرش چیزی نگن، ولی از اونجایی که شدیداً بهش مشکوک بودن تصمیم گرفتن که برن و با همسرش صحبت بکنن. ولی خب دمشون گرم قبلش با برایان صحبت کردن، بهش گفتن که ما همچین برنامه‌ای داریم و گفتن که ما چاره‌ای نداریم جز این. برایان هم خب قبول کرد و همسرش رو آماده کرد، بهش حرفای لازم رو زد و همسرش رو آورد که با پلیسا صحبت کنه. همسر برایان از طرفی خب شوکه شده بود که فهمید همسرش بهش خیانت میکرده، چون اصلا انتظارش رو نداشت. از طرفی الان معشوقه همسرش رو کشته بودن. همسر برایان به هر حال با پلیسا صحبت کرد و بهشون گفتش که 7 فوریه من و همسرم و دخترم رفتیم بیرون و بعدم برگشتیم خونه. برایان و همسرش جدا از هم نمیخوابیدن و تخت خواب مشترک داشتن، اما همسرش کمردرد داشت و یه وقتایی میومد توی سالن روی مبل راحتی میگرفت میخوابید. برای همین هم خب اون شب همسرش کنارش نخوابیده بود، یعنی یکی از جمله شبایی بود که همسرش کمردرد داشت و اومده بود پایین خوابیده بود. برای همین هم این که بخواد بگه 100% مطمئن براد کنارش خوابیده بوده، نه، خیلی رک و صادقانه گفتش که اون شب من اومده بودم پایین خوابیده بودم و اگر هم نیمه های شب همسرم از خونه زده بیرون حقیقتا من اطلاع ندارم. بحث مدرک که میاد وسط باید به این فکر کرد که خب علیه برایان هیچ مدرکی نداشتن، یعنی حتی با وجود اینکه همسرش هم گفتش که من مطمئن نیستم شب پیشم بوده یا نه، اما مدرک به حساب نمی اومد که بگن خب بازداشتش کنیم و نگرش داریم پیش خودمون. اما خب علیه براد حداقل یه مدرکی داشتن دیگه، به خاطر اینکه براد آخرین کسی بود که از اون ماشین استفاده کرده بود و الان خون تمی رو توی ماشین پیدا کرده بودن. از طرفی DNA ها رو خب تطبیق داده بودن، فهمیده بودن که اون خون متعلق به تمیه، جسد تمی رو هم در کنارش پیدا کرده بودن. برای همینم خب براد رو میتونستن نگه دارن، اما برای برایان هیچی نتونسته بودن پیدا کنن. اما خب درسته که الان براد رو نگرش داشته بودن ولی مدرک دندونگیری علیهش نداشتن، یعنی به فرض مثال نمیتونستن دادگاهیش بکنن. یه ماه گذشت تا اینکه توی ماه مارس یه نامه‌ای میرسه در اداره پلیس، یه نامه‌ای که عجیب بودن از سر و روش میبارید. نویسنده این نامه نگفته بود که اسمش چیه، فقط گفته بود که من یکی از پسرخاله های برایان کلارکم،
یه سری چیزها رو میدونم که خب عذاب وجدان باعث شده که بیشتر از این نتونم سکوت کنم و مجبورم که یه سری حرفا رو بزنم. طبق ادعای نویسنده ظاهرا 7 فوریه تمی و براین با هم دیگه قرار میذارن، ظهر تقریبا ساعتهای 3:30-4 میرن موتل، با هم دیگه رابطه جنسی دارن. بعد قرار بوده که براین خانواده‌ش رو ببره بیرون و دوباره اینا واسه نصف شب هم با هم دیگه قرار گذاشته بودن که بعد از اینکه براین خانواده‌ش رو رسوند خونه و موقع خواب اعضای خانواده شد، دوباره از خونه بره بیرون و تمی رو ببینه. نصف شب میشه و دیگه همسر براین میخوابه، دخترش میخوابه. براین سوار ماشینش میشه و میره دنبال تمی رو سوار میکنه، ولی این بار نمیرن به موتل، نه اینکه پول نداشته باشن، کلا دوست داشتن این کار رو. بعضی وقتا میرفتن توی بیابونای اطراف و توی ماشین با هم دیگه رابطه جنسی داشتن. یه سری جزئیات ریز توی نامه بود که خب تو نگاه اول شاید خیلی مهم نباشه، ولی ذکر شده بود که لحظه ای که این دوتا توی ماشین با هم دیگه رابطه جنسی داشتن، از اونجایی که خب شاید 1% میترسیدن کسی یهو سر برسه، به هر حال میخواستن آماده باشن اگر اتفاقی افتاد سریع از اونجا برن. تمی فقط لباسهای پایینش رو در میاره، تیشرتش رو از تنش در نمیاره. که خب از اونجایی که بهتون گفتم وقتی که جسد تمی رو پیدا کردن، تیشرت پاره پارش رو هم کنارش پیدا کرده بودن، این مسئله واسه همه خیلی عجیب بود، چون که هیچ جا ذکر نکرده بودن که لحظه‌ای که جسد تمی پیدا شده کنارش چیا رو هم پیدا کرده بودن. اینا جزء اسرار پلیس بود و الان اون کسی که این نامه رو نوشته بود به این اشاره کرده بود که تمی یه دونه تیشرت تنش بوده لحظه‌ای که با براین رابطه جنسی داشته. بعد از اینکه رابطه جنسیشون تموم میشه، این بار براین از تمی رابطه جنسی مقعدی میخواد که خب تمی از این کار اصلا خوشش نمی اومده و مخالفت شدیدی میکنه. اما براین شدیداً دلش میخواسته که این کار رو انجام بده و کارش رو بالاخره انجام میده به زور. یعنی در واقع میشه گفت که به تمی تجاوز میکنه. از اونجایی هم که خب به زور این کار رو انجام داده بوده با حالت تجاوز، اون کاندومی که استفاده کرده بوده توی مقعد تمی گیر میکنه. بعد از تجاوز براین به تمی، سر این قضیه با هم دیگه به مشکل میخورن، با هم دیگه شروع میکنن به بحث کردن و دعوا کردن. دعواشون یهو شدت میگیره، دعواشون یهو بالا میگیره و براین هم با چاقویی که توی جیبش داشته شروع میکنه به تمی چاقو زدن. براین از عصبانیت زیاد یه عالمه ضربه چاقو به تمی میزنه. بعد از اینکه تمی رو به قتل میرسونه، از اونجایی که کلی خون توی ماشین ریخته بوده، میره و یه سری پتو میاره، جسد رو میذاره توی پتو رو میپشه دورش و بعدم میبره یه جای دورتر و جسد رو با همون پتوها پرت میکنه پایین. اما همچنان خونا ریخته بوده کف ماشین. میره و اون خونا رو با دست بر میداره و ماشین تمی رو به خون خود تمی آغشته میکنه که اینجوری هم اتهام رو از روی خودش برداره و هم اینکه برد رو پاشو گیر بندازه. به خاطر اطلاعات ریزی که توی نامه گفته شده بود، کاراگاه‌ها مطمئن بودن، یعنی بدون شک مطمئن بودن که یا قاتل اصلی این نامه رو نوشته یا کسی این نامه رو نوشته که با قاتل صحبت کرده یا از نزدیکاشه. به هر حال نمیتونست یه نامه کاملا تصادفی باشه. ولی خب مثلا اون قضیه کاندوم یه چیزی بود که اگر وجود داشت توی پزشکی قانونی بعد مشخص میشد دیگه، موقعی که جسد رو کالبد شکافی کرده بودن. ولی خب همچین چیزی رو پیدا نکرده بودن. یعنی قضیه کاندوم میتونست یه قضیه کاملا انحرافی باشه. ولی خب از اونجایی که نکته عجیب و خیلی ریزی بود، تصمیم گرفتن که جسد تمی رو دوباره بفرستن برای کالبد شکافی. از طرفی به این فکر میکردن که ای کاش اصلا همچین چیزی وجود داشته باشه توی بدن تمی، که خب 100% اگر کاندوم گیر کرده باشه توی مقعد تمی و میتونستن از روی مایع منی که توشه متوجه بشن که کی تجاوز کرده، کی کشته، کی چاقو زده. برای همین هم دوباره جسد تمی رو این بار با دقت بیشتر یه سری متخصص بررسی کردن و توی بررسی دوم تونستن کاندوم رو پیدا کنن. ولی خبر بد این بود که الان 1 ماه از قتل تمی میگذشت. جسد تمی رو هم خب توی تپه‌ها پیدا کرده بودن دیگه، به اندازه کافی تجزیه شده بود و حتی خود کاندوم هم یه جورایی تجزیه شده بود و از بین رفته بود. چه برسه به اینکه بتونن توی کاندوم چیزی پیدا بکنن و نتونستن متوجه بشن که دی ان ای چیزی روی کاندوم هست یا نه. الان با وجود اینکه یه سری اطلاعات داشتن و یه نامه خیلی شسته رفته رسیده بود دستشون، به جای اینکه جوابای بیشتری بگیرن، سوالای بیشتری توی ذهن همه به وجود اومده بود. از طرفی اینکه صحنه یه جرم نمیدونستن کجاست، کار رو داشت هی سخت‌تر و سخت‌تر میکرد. و خب اینکه امید خیلی زیادی به اون کاندوم داشتن ولی خب به بنبست خوردن.
با وجود اینکه متخصصا چند بار خونه رو گشته بودن، کلی با لومینول دیوارا رو چک کرده بودن، تخت خوابو چک کرده بودن، با وجود اینکه این همه کار انجام داده بودن، ولی بیخیال نمیشدن و مطمئن بودن که بالاخره توی اون خونه یه سوتی، یه گافی، یه چیزی میتونن پیدا کنن. برای همین هم تصمیم گرفتن که برای بار سوم برن و اساسی خونه رو بگردن. موقعی که داشتن اتاقو میگشتن، خیلی عجیبه که چطوری همچین چیزی رو تو دفعات اول و دوم پیدا نکردن، ولی یکی از کاراگاه‌ها تونست یه دونه ضبط صوت پیدا کنه. من توی چند تا منبع که چک کردم که این ضبط صوت چجوری از چشم کاراگاه دور مونده بوده، حقیقتا جواب درستی نگرفتم. اما ظاهرا میگم مطمئن نیستم، ظاهرا این ضبط صوت افتاده بوده کنار، این از داخل افتاده بوده پایین تخت، نه اینکه زیر تخت باشه، کف تخت باشه. این کفیای تخت دیدید که بعد روش تشکو میذاری، انگار اونجا گیر کرده بوده. ضبط صوت رو پلیش کردن، صدا انگار نبود، انگار صدای خالی میومد. اولش سکوت کامل بود، یه 5 دقیقه که گذشت صدای خشخش میومد، ولی خب تصمیم گرفتن که بشینن و تا دقایق آخر به ضبط صوت گوش بدن تا بلکه بالاخره یه چیزی از توش در بیارن. یه 10 دقیقه‌ای که گذشت صدای باز شدن در ماشین اومد و مشخص بود که یه نفر اومده سوار ماشین بشه. بعدش یهو صدای تمی میاد که داره با تلفن صحبت میکنه و میگه که میخواستم با براین کلارک صحبت بکنم. ظاهرا براین اومده پشت خط، تمی شروع میکنه باهاش به صحبت کردن و خب ما توی اون صدایی که ضبط شده بوده صدای براین نمی اومده دیگه، فقط صداهایی که از سمت تمی می اومده. تمی با براین صحبت میکنه، بهش میگه که خب براد میخواد ازم معذرت خواهی کنه، واسم گل آورده، خیلی میخواد جبران بکنه، واسم هدیه خریده، دو دلم نمیدونم چیکار کنم. بعد براین انگار یه چیزهایی گفته، چون بعدش سکوت میشه، کلی پای تلفن صحبت میکنه و ظاهرا تهش براین متقاعدش میکنه که بی خیال این داستان ها، اصلا گول براد رو نخور، دوباره این آدم همون کارو میکنه و ظاهر این چیزایی هستن که حد زده میشه از صحبت های تمی. تهش هم تمی به براد میگه که باشه، خیلی دوستت دارم، خداحافظ. از اونجایی که کارگاه ها به جفتشون شک داشتن، با خودشون میگفتن که شاید مال براد باشه، اما شاید هم براین این رو اینجا گذاشته باشه. ولی هر جوری که منطقی بخوای فکر کنی، از اونجایی که صدای براد توی اون ضبط صوت نیافتاده بوده و معلوم بود که ضبط صوت یه جاییه که تمی فقط حضور داره، بعید بود که کار براین باشه. اگر مطمئن میشدن که این ضبط صوت مال براده، اوضاع میتونست کاملا به ضررش بشه، به خاطر اینکه واضح نشون میداد که براد داره دروغ میگه. چون اگر که این ضبط صوت مال براد بوده و براد این صداها رو گوش داده، پس 100% میدونسته که معشوقه همسرش براین کلارکه، در صورتی که بارها به کارگاه گفته بود من میدونم همسرم داره یه کارایی میکنه، ولی نمیدونم با کی، من اسم معشوقه همسرم رو نمیدونم چیه. قبل از اینکه ضبط صوت رو ببرن به براد نشون بدن، ازش توضیح بخوان، تصمیم گرفتن که یه کار دیگه انجام بدن. تصمیم گرفتن که تلاش کنن به کمک تکنسین ها، اگر امکانش هست، اگر قبلا صداهایی روی این ضبط صوت ضبط شده، بتونن اونا رو ریکاوری کنن و برگردونن، که اتفاقا موفق شدن. تونستن یه سری صدای دیگه رو هم که پاک شده بوده برگردونن، که یکی از صداها صدای براد بود که انگار جزو اولین صداهایی بود که با این ضبط صوت ضبط شده بود. اونجوری که مشخص بود، اونجوری که کارگاه ها حدس می‌زدن، این صدای ضبط شده‌ای که بار اول شنیده بودن مربوط بوده به 4 روز قبل از اینکه تمی به قتل برسه، که خب احتمالی که میدادن این بود که شاید براد این ضبط صوت رو واسه گرفتن مچ تمی توی ماشینش گذاشته بوده و بعد از اینکه فهمیده و مطمئن شده که همسرش معشوقه داره و اسم معشوقه همسرش رو توی ضبط صوت شنیده، اون موقع این بلا رو سر زنش آورده. ولی الان دیگه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که خب پس قضیه اون کاندوم چیه؟ اون چیزی که نویسنده بهش اشاره کرده بود و خب این که تونستن بعد از اینکه بار دوم جسد رو بررسی کردن کاندوم رو پیدا کنن، کارگاه تصمیم گرفتن که بشینن و فیلمای بازجویی براد رو از اول دوباره همه رو نگاه بکنن. یه نفر نشست فریم به فریم ویدیوها رو از اول چک کرد تا ببینه آیا براد توی صحبتاش به یه چیز عجیب غریبی اشاره میکنه یا نه، که اتفاقا بعد از اینکه چند تا از فیلم ها رو برای چند ساعت نگاه کردن، یهو میرسن به یه قسمتی از بازجویی‌های براد که یه جمله خیلی عجیبی میگه. یهو وسط صحبتاش میگه که امیدوارم جسد تمی پیدا بشه، به خاطر اینکه قطعاً یه دی ان ای چیزی روشه که نشون بده کی باعث کشته شدن تمیه.
و با پیدا شدن این DNA مشخص میشه که من بیگناهم و میتونم آزاد بشم. ولی الان یه چیزی که عجیب بود این بود که اگر همه اینا درست باشه، اون کاندوم کلاً چجور سر در آورده از توی بدن تمی؟ اگر با براین رابطه داشته و بعد از براین جدا شده، یعنی این حالت رو در نظر بگیریم که براین تمی رو به قتل نرسونده، خب یعنی اون کاندوم رو نمیتونسته از توی بدنش در بیاره توی تایمی که زنده بوده. از طرفی اگر بخوایم بگیم که براد این کارو کرده، چه جوری کاندومی که متعلق به همسرش و معشوقش بوده رو تونسته ورداره بذاره داخل بدن همسرش؟ موقعی که با براین درباره روابط جنسیش با تمی صحبت کردن، به پلیسا گفتش که یه وقتایی پیش می اومد که حالا ما از روی هیجان، نه از روی بیمکانی، از روی هیجان و اینکه دوست داشتیم این کارو، میرفتیم بیرون شهر و توی بیابونا توی ماشین با هم دیگه رابطه جنسی داشتیم. که خب حدس کارگاه بر این بود که شاید از اونجایی که خود براد اعتراف کرده بود که همسرش رو تعقیب کرده، شاید بار اولش نبودی که زنش رو تعقیب میکرده، شاید بارها اینا رو تعقیب کرده توی بیابون، شاید از دور نشسته نگاهشون کرده، دیده که همسرش داره توی ماشین با معشوقش چه کار میکنه و بعد از اینکه اینا رابطهشون تموم شده و کاندوم استفاده شده رو از توی ماشین پرت کردن بیرون، شاید اون لحظه براد رفته و اون کاندوم رو برداشته و بعد از اینکه همسرش رو کشته، اون کاندوم رو گذاشته توی بدن همسرش. از اونجایی که مطمئن بوده بعد از اینکه این کاندوم پیدا بشه پای براین گیره و براین متهم به قتل میشه، وقتی که دیده بار اول نتونستن کاندوم رو پیدا کنن، تصمیم گرفته که یه جوری توی یه نامه‌ای به پلیسا خبر بده که آقا جان برید دوباره بگردید این کاندوم رو بگردید پیدا کنید. ولی خب یه چیزی که عجیب بود این بود که براد توی تمام این مدت توی زندان بود. از توی زندان هم تمام تماساش و نامه‌هاش چک میشد. اگر این نامه رو براد نوشته بود، خب همه سری میفهمیدن که کار براده. و خب اینجا قراره درباره همون برادرش که گفتم اسمش خیلی عجیب غریبه صحبت کنیم. بله، آقای برات. ظاهرا این آقای برات یه چند باری اومده بود ملاقات برادرش، چون که براد رو زیر نظر داشتنش فهمیدن که آره این برادر دوقلوش برات یه چند باری اومده بوده ملاقاتش. یه بار توی یکی از ملاقاتاشون براد میاد و یه چیزهایی رو روی کاغذ مینویسه، کاغذ رو میچسبونه به شیشه، از اون پشت برادرش تمام اون چیزایی که روی کاغذ بوده رو میبینه و بعدش میره سریع توی دفتر یادداشت میکنه و اینجوری براد به برادرش کد داده که چجوری به صورت ناشناس یه نامه بنویسه و واسه یه پلیس بفرسته و اشاره کنه به موضوع کارایی که براین کرده، یعنی که براین کشته تمی رو و حضور اون کاندوم توی بدن تمی. بعد از اینکه این احتمال رو در نظر گرفتن، خب میباید ثابتش میکردن دیگه. یه روز که دوباره برادر براد اومده بوده ملاقات داداشش، بعد از اینکه ملاقات تموم میشه و از اونجا میره، یه سری نیروی پلیس قایمکی تعقیبش میکنن. بعد یه جا جلوشو میگیرن، از ماشین پیادهش میکنن و توی ماشینش رو میگردن. اونجا یه دونه دفتر یادداشت زرد پیدا میکنن. در دفتر یادداشتی که باز میکنن، تمام اون چیزهایی که توی اون نامه به صورت ناشناس نوشته شده بوده توی اون دفتر یادداشت موجود بوده. دستگیرش کردن و ازش سوال پرسیدن، گفتش که نه من کاری نکردم، من این نامه رو ننوشتم. ولی خب نمیتونست این کار بکنه. بالاخره زیر بار رفت و قبول کرد که بخواسته به برادرش یه جوری کمک بکنه. کارگاه‌ها دفترچه رو با خودشون بردن و دفترچه پرپیمون بود، کلی چیز میز توش نوشته شده بود. متوجه شدن که بجز اون چیزهایی که حالا تو نامه ذکر شده بود، توی یه سری صفحات دیگه هم یه سری چیزهای دیگه براد به برادرش گفته بوده و برادرش توی اون دفترچه نوشته بوده. مثلا یکیشون که خیلی هم عجیب غریب بود، درباره یه سری از منطقه هایی بود که میتونی بری اونجا ماهی بگیری. اونجا مثلا بری ماهیای خیلی خوبی میتونی بگیری. که این موضوع خیلی رندومه. آخه چرا یه نفر که الان به قتل همسرش متهمه، زندگیش رو هواه، باید توی ملاقات با برادرش درباره ماهیگیری صحبت بکنه؟ قشنگ مشخص بود که قضیه ماهی نیست و انگار داستان یه چیز دیگه ایه. و خب اون آدرس‌ها رو هم نوشته بود. یعنی براد به برادرش گفته بود و برادرش اون آدرس‌ها رو دونه دونه نوشته بود. پلیسا هم رفتن و تک به تک آدرس‌ها رو چک کردن و خب حدسشون کاملا درست بود. اون آدرس‌ها اصلا برای ماهیگیری نبود. تمام شواهد صحنه جرمی که میبایست رو توی اون مناطق پیدا کردن. 3 کیسه زباله سیاه پیدا کردن که پر از پتوهای خونی و ملافه‌های خونی، دستکش‌های خونی، لباس زیر، یه جعبه کاندوم و یه دونه برزنت هم توشون بود.
یعنی قشنگ دیگه تمام مدارکی که میتونستن باهاش براین رو متهم کنن رو پیدا کرده بودن. بعد از پیدا کردن اون شواهد و مدارک بود که پلیسا سناریوی احتمالی و در واقع میتونم بهتون بگم اتفاق واقعی رو اینجوری مطرح میکنن که شب 7 فوریه موقعی که دیگه هیلی رفته بوده خوابیده بوده، براد میره توی اتاق خواب، تشک و اینا رو همه رو در میاره، یه برزنت روی تخت پهن میکنه، بعدم ملافه و پتو و این چیزا روش میذاره. وقتی که زنش میاد میخوابه، میره بالا سرش رو شروع میکنه بهش چاقو زدن. زمانی هم که چاقو میزده انگار هر بار که چاقو رو توی بدن همسرش فرو میکرده انگار چاقو با پتو و این چیزا تمیز میشده و برزنت مانع این میشده که خون به این ور و اون ور بپاشه. یعنی تمام خونا جمع شده بودن روی خود بدن تامی و اون ملافه و اون برزنتی که روی تخت بوده. برای همین هم کارآگاه ها نتونستن هیچ رد خونی حتی با لومینول روی در و دیوار خونه پیدا کنن. بعد از اینکه همسرش رو به قتل میرسونه، جسد رو میذاره لای برزنت ها، بعد میبره توی ماشین و بعدم میبرتش بیرون شهر و جسد رو رها میکنه. ولی جالبه کسی که این همه فکرش خوب کار کرده بوده، اینکه از برزنت به بهترین نحو استفاده بکنه، چطور به ذهنش نرسیده که خب ماشین رو تمیز کنه بعدش. حالا قضیه کاندوم چی بوده؟ خب از اونجایی که براد خشم خیلی زیادی نسبت به همسرش داشته، کاندوم رو به 2 دلیل میذاره توی بدن همسرش. به خاطر تحقیر کردن همسرش و هم اینکه براین رو متهم به قتل کنه. بعد از اینکه تامی رو به قتل رسونده، قبل از اینکه جسدش رو رها بکنه، رفته و اون کاندوم رو توی بدن همسرش فرو کرده. ولی بعد از اینکه براد رو گرفته بودنش، یه ماهی گذشته بود، جسد تامی هم پیدا شده بود، میبینه آقا جان نه اینا انگار کورن، انگار کاندوم رو نتونستن پیدا کنن. تصمیم میگیره که به هر شکلی که هست آلارم بده به پلیسا که آقا جان یه چیز دیگه هم هست که باید دنبالش بگردید. برای همین هم اون داستانو پیاده میکنه و از برادرش میخواد که اون نامه رو بنویسه. ولی خب نمیدونست که دی ان ای که مثلا به این حالت باشه توی بدن یه نفر، مثلا تو کاندوم باشه، بعد 1 ماه دیگه واقعا چیزی ازش نمیمونه که بتونه ازش استفاده کنه تا براین رو بندازه زندان. یه چیزی که پلیسا اولش بهش دقت نکرده بودن این بود که موقعی که براد رو دستگیرش کردن و با خودشون بردنش، خب دیدین دیگه لباسا، کفشا اینا رو تحویل میگیرن دیگه. موقعی که لباساشو کفشاشو گرفته بودن یه سری علف روی کفشاش بوده. حالا نگو اینا علفای همون جایی بوده که رفته جسد زنش رو انداخته، ولی خب اون موقع کسی بهش دقت نکرده بوده. موقعی که کیسه زباله ها رو پیدا کردن، علوفه هایی که روی کیسه زباله ها بود دقیقاً با علوفه های روی کفشای براد مطابقت داشت. یه چیز دیگه هم این که اون کیسه زباله ها دقیقاً از برند و سایز کیسه زباله های خونه خودشون بودن. یعنی قشنگ معلوم بود که از توی خود خونه کیسه زباله ها رو برداشته بوده. الان دیگه تمام مدارک رو علیه براد داشتن و به راحتی میتونستن براد رو دادگاهیش کنن و محاکمش بکنن. یه سری اشتباهات کوچیک این وسط کرده بود براد که اگر این اشتباهات رو مرتکب نمیشد شاید هیچ وقت دستگیر نمیشد. و خب میشه هم گفت یه جورای شانس هم باهاش یار بود. یعنی اگر تو کالبد شکافی اول کاندوم رو پیدا می‌کردن، ممکن بود همچنان دی ان ای براین روش باشه و ممکن بود که براین رو بندازنش زندان. شاید اصلا هیچ وقت براد متهم نمی‌شد و براین به جاش متهم می‌شد. ژانویه 2007 دادگاه براد برگزار شد. اتهام قتلش قتل درجه 1 بود، به خاطر اینکه کاملا این قتل از پیش تعیین شده بود با برنامه‌ریزی. یعنی کسی که رفته از قبل همه چی رو فراهم کرده، برزنت رو فراهم کرده، کاندوم رو رفته ورداشته گذاشته تو کیسه با خودش برده، تمام اینا از قبل برنامه‌ریزی شده بود. مشخصه که براد و همراه تیم دفاعیش از همون اول اظهار داشتن که براد بیگناهه. حالا خیلی عجیبه که با وجود همه این مدارک میگفتن بیگناهه، ولی خب به هر حال دادستان به براد گفتش که اگه دوست داره توی جایگاه دفاع حاضر بشه و از خودش دفاع کنه. براد توی جایگاه دفاع حاضر شد، گفتش که من خیلی تا الان سکوت کردم، به اندازه کافی ساکت بودم، ولی دیگه بیشتر از این نمیتونم ساکت باشم و میخوام که یه سری چیزها رو بگم که تا حالا در موردشون صحبت نکردم. کسی که تامی رو به قتل رسونده من نیستم. در واقع قاتل تامی دخترم هیلیه. براد تعریف کرد که از زمانی که ما به هیلی گفتیم که میخوایم از هم جدا بشیم، کلن از این رو به اون رو شد. اخلاقش کلن عوض شد. پرخاشگر شد. با من و مادرش اصلا کنار نمی اومد. با وجود اینکه ما خیلی نرم و خیلی آروم بهش فهموندیم که باید از هم جدا بشیم، اما اصلا نمیتونست با این قضیه کنار بیاد.
شب 7 فوریه ساعت 10:30 شب من رسیدم خونه. هم همسرم خواب بود، هم دخترم. از جایی که بهتون گفتم این دوتا اتاق خوابای جدا از هم داشتن، براد ادامه داد که من رفته بودم توی اتاق خودم خوابیده بودم که نصف شب بود که یهو گربمون اومد بالا سرم و لیسم زد و من یهو از خواب بیدار شدم. رفتم توی آشپزخونه می‌خواستم آب بخورم، متوجه شدم که در اتاق خواب تمی بازه. حالا من کاری به تمی نداشتم که بخوام برم ببینم چرا در اتاقش بازه، ولی چیزی که توجهم رو جلب کرد و باعث شد برم سمت اتاق خواب تمی هیلی بود که توی تاریکی شب متوجه شدم که وایساده توی اتاق خواب مامانش. رفتم توی اتاق و دیدم که هیلی با یه چاقوی خونی بالای سر مامانش وایساده. مامانش هم غرق در خونه. بهش گفتم که داری چیکار میکنی؟ ولی هیلی کاملا خواب بود. اصلا بیدار نشد. تو همون حالت خوابالودگی لباساشو عوض کردم، دست و روشو شستم، بردمش توی اتاق خوابش و خوابوندمش. من فقط به خاطر دخترم همه این کارا رو کردم. جسد رو پیچیدم لای پتو و بردم انداختمش توی بیابون، به خاطر اینکه نمیخواستم کسی بفهمه که دخترم همچین کاری کرده. دلیل همین که اون کاندوم رو گذاشتم توی بدن همسرم به خاطر اینکه میخواستم حال برایان کلارک رو بگیرم، کسی که زندگی ما رو خراب کرد، کسی که باعث شد دختر من همچین کاری کنه. چون تمی به خاطر اون مرد بود که میخواست زندگی ما رو خراب بکنه و از من جدا بشه. تا صبح خوابم نبرد. موقعی که رفتم دخترم رو بیدار کردم میخواستم بهش بگم که بیا فرار کنیم با هم دیگه بریم مکزیک، ولی در کمال تعجب دیدم که دخترم هیچی از شب قبل یادش نیست و به محض اینکه چشاشو باز کرد اولین چیزی که پرسید این بود که مامان کجاست. وقتی فهمیدم که چیزی از شب قبل یادش نمیاد تصمیم گرفتم که منم هیچی بهش نگم. البته هیلی از بچگی یه سری رفتارهای عجیب داشته. وقتی که عصبانی میشد عروسکاشو میچید جلوی خودش و بهشون چاقو میزد. من قبول دارم که به عنوان والد یک بچه کوتاهی کردم، باید ما این بچه رو میفرستادیم روان درمانی بشه، باید یه کاری واسش انجام میدادیم، کاملا قبول دارم. اما اینا باعث نمیشه که دختر من بره زندان یا اعدام بشه. من قبول دارم دروغ گفتم، قبول دارم لاپوشونی کردم، ولی من همسرم رو نکشتم. دخترم هم وقتی که این کار رو انجام داده توی حالت طبیعی خودش نبوده، خواب بوده. برای همین هم نه من سزاوار اینم که برم زندان، نه دخترم. این فقط یه اشتباه بود. دختر من بجز این که خواب بوده و البته خب یه خشمی توی وجودش بوده که این کار رو کرده، به جز اون دختر من زیر سن قانونیه، خیلی سنش کمه به خاطر اینکه بخواد مجازات بشه. بعد از اینکه حرفای براد تموم شد، دادستان که چند لحظه سکوت کرده بود. بعدش یهو شروع کرد به صحبت کردن و گفتش که این ضربات چاقو رو یعنی هیلی زده. امکان نداره که یه دختر بچه با این جثه بتونه همچین ضرباتی رو زده باشه به مادرش. که وکیل براد گفتش که اصلا همچین چیزی نیست. هیلی جثه خیلی تنومندی داره، ورزشکاره، اصلا همیشه توی مسابقه‌های مدرسه نفر اوله و وقتی هم که تو عصبانی بشی خب آدرنالین خونت 100 برابر میشه و میتونی تو هر جثه‌ای هم که باشی میتونی همچین ضرباتی رو بزنی. بعدم هیلی والیبالیسته. شما ندیدید که ماها دیدیم که وقتی که با دوستاش داره بازی میکنه یه جوری سرویس میزنه که انگار مثلا 10 ساله که داره والیبال بازی میکنه. کسی هم که سرویس قوی داشته باشه خب قطعا یعنی مچش قویه، قطعا یعنی ساعدش قویه و میتونه همچین ضرباتی رو بزنه. خیلی از همه جا بیخبر، نمیدونست خب پدرش چیا گفته دیگه. توی دادگاه اومد یه سری صحبت‌ها کرد و همینطور داشت حرف میزد که یهو وکیل براد باهاش شروع کرد به صحبت کردن. ازش یه سری سوالا میپرسید. اینکه خب تو ورزش چقدر موفقی، چیکار میکنی، ورزش چی انجام میدی، به چی علاقه داری. همین جور داشت درباره ورزش باهاش صحبت میکرد. رفته رفته حرفو برد به سمت اینکه تو چقدر حرفه‌ای، تو چه بازوهای خوبی داری، چه ساعد خوبی داری، مشخصه که توی ورزش خیلی حرفه‌ای هستی. یعنی قشنگ این حرفا رو میزدن که ثابت کنن که آره درسته 10-12 سالشه ولی زورش زیاده، بازوهاش قویه، میتونه این ضربه ها رو به مادرش زده باشه. که همون موقع بود که هیلی متوجه زمزمه و پشپش تمام کسایی که تو دادگاه بودن شد و فهمید که قضیه از چه قراره و باباش چیا گفته. همه حرفای باباش رو رد کرد و گفتش که به هیچ عنوان من همچین کاری نکردم. من با مادرم خیلی صمیمی بودم، مامانم بهترین دوست من بود. دلیلی نداشت که من بخوام همچین کاری بکنم. هیلی گفتش که من بعدها یکم که بیشتر فکر کردم یه سری جزئیات دیگه از شب قبل یادم افتاد که اون لحظه اول که ازم سوال کردین یادم نبود. یعنی منظورش اون لحظه‌ای بود که قبل از اینکه جسد مامانش پیدا شه یه افسر رفت در مدرسه باهاش صحبت کرد. گفتش که چیزی که یادمه شب قبل نصفه های شب یهو متوجه شدم که در اتاق خوابم بسته است. کلا من دوست دارم در اتاقم همیشه باز باشه به خاطر اینکه در بسته من میترسم.
گفتش که آره دیدم در بسته است، ولی همون موقع یهو بابام در اتاقو باز کرد و اومد توی اتاق که یهو دیدم تو دست بابام یه سری لباسه. هوا تاریک بوده دیگه، نتونسته ببینه لباسا چی جورین، خونیان یا تمیزن یا هر چی. به بابام گفتم چی شده؟ گفتش که هیچی، لباسا رو گذاشت اون گوشه، اومد کنارم دراز کشید، یکم باهام صحبت کرد، نازم کرد، بوسم کرد و بعدم من خوابم برد. صبح بیدار شدم دیدم مامانم نیست و بعدم بابام اون حرفا بهم زد و بعدم که رسوندم بهم گفتش که به هیچ کسی چی نگو، کسی نفهمه که مامانت دوست پسر داره و الان هم با دوست پسرش رفته. دادستان هیچ جوره حرفهای براد رو اصلا نپذیرفت. یعنی حتی اجازه نداد وکیلاش بخوان بیشتر از این بحث رو ادامه بدن. اصلا داشت از شدت عصبانیت منفجر میشد. میگفت چطور میتونید که همچین جنایتی رو به این دختر بچه نسبت بدید؟ امکان نداره. اون جراحاتی که ما دیدیم، اون عمق زخما، امکان نداره که همچین بچه‌ای انجامش داده باشه. از طرفی اگر این بچه این کارو کرده بود، نباید یه خونی میریخت اطراف تخت. چطور ما خونی پیدا نکردیم؟ دادستان انقدر عصبانی بود که گرفت روی براد و هرچی از دهنش در میمد بارش کرد که تو دیگه چه موجودی هستی، تو چه هیولایی هستی که به خاطر اینکه خودت از زندان بیای بیرون داری بچه 12 سالت رو متهم میکنی، داری دخترتو تومه میکنی که خودت بیای از اینجا بیرون. براد هم عصبانی تر گفتش که نه اصلا همچین چیزی نیست. کی همچین چیزی گفته؟ من عاشق دخترمم، اصلا برای همین هم بود که قتل و گردن گرفتم، به خاطر دخترم اومدم توی زندان. برادر دوقلوی براد یعنی برات هم توی دادگاه حاضر شد و علیه داداشش شهادت داد و گفتش که آره داداشم بهم گفت اون نامه ها رو بنویس و منم از طرف داداشم این کارو کردم. البته برادرم حقیقتا فکر نکنید خیلی چقدر آدم شریفی بودی که اومده علیه داداشش شهادت داده. نه، برادر تو اون تایم افتاده بود زندان بابت یه جرم سبکی. بهش وعده داده بودن که اگه همکاری کنه و علیه براد شهادت بده آزادش میکنن. هیئت منصفه فقط 3 ساعت با هم دیگه مشورت کردن و بعد از اینکه مشورتشون تموم شد براد رو گناهکار شناختن و براد به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم شد. دادستان بعدها که باهاش صحبت کرده بودن میگفتش که همین آدم، همین براد بهترین شاهدی بود که توی خود دادگاه حضور داشت. خودش کمک کرد بهمون که پرونده رو حلش کنیم و ببندیمش. به خاطر اون عوضی بازی که در آورد، حرفایی که زد، میخواست دخترش رو متهم کنه، ما فهمیدیم که تو عمق وجود این بشر چه هیولایی داره زندگی میکنه و اینکه ما متوجه شدیم که چقدر حرفاش تناقض داره، چقدر دروغ پشت سر هم گفته. براد همچنان توی زندانه و جالبه که هر موقع باهاش مصاحبه میکنن انکار میکنه که مقصره و همون داستان آخر رو تعریف میکنه، اینکه دخترش این کار رو انجام داده. این آدم الان داره جور دخترش رو توی زندان میکشه. چندین بار درخواست تجدید نظر داد ولی خب هیچ کس بهش اهمیت نداد. هیلی رفت با مادر بزرگ پدر بزرگش زندگی کرد و اتفاقا زندگی خیلی آرومی رو هم گذروند. با موفقیت تونست درسش رو تموم کنه و یه سری مصاحبه هم انجام داده از بعد اون قضایا. همیشه میگه که تو خانواده ما هیچ وقت جنگ و این چیزا نبود، مامان بابای من از اینایی نبودن که به هم دیگه بخوان بپرن، جنگ و جدل را بندازن توی خانواده. ولی حقیقتا الان که بزرگ شده و مثلا بیشتر به اون روزا فکر میکنه، بیشتر به این نتیجه میرسه که درسته مادرش خیانت کرده بوده اما پدرش فوق‌العاده آدم صمیمی بوده. پدرش کلا خیلی بیش از حد تمی رو دوست داشته، از اون دوست داشتنهای مریضگونه. میگفتش که من یادمه یه وقتایی ما دوره همیهای خانوادگی هم میرفتیم، بابام اجازه نمیداد که مامانم کنار کسی دیگه بشینه، همه جا چسبیده بود به مامانم. با وجود اینکه این مرد از اینایی بوده که همش سر کار بوده و مثلا پیش خانواده‌اش نبوده، ولی یه حساسیت خیلی بیمارگونه‌ای روی همسرش داشته و شاید بشه گفت علت اصلی دور شدن این دو نفر میشه گفت برمیگرده به همین موضوع. حتی موقعی که تمی تصمیم میگیره جداشه، انقدر براد حالش بد میشه که چند روز اصلا غذا نخورده بوده، با هیچکی حرف نمیزده. من پرونده‌های زیادی رو درباره قاتلای خوندم که توی خواب مرتکب قتل شدن. یه پدیده کاملا واقعی، اثبات شده هم هست. یعنی چیزی نیست که اون شخصی که قتل رو انجام داده به دروغ بگه، واقعا هست همچین چیزی. ولی درباره هیلی حقیقتا یه جور بعضیا میگن آره کار هیلی بوده، شاید واقعا این کارو کرده، شاید واقعا پدرش واسش لاپوشونی کرده، ولی هرچی که من حقیقتا بهش فکر میکنم بیشتر به این نتیجه میرسم که نه همچین چیزی نیست. اولا که این بچه اصلا هیچ جا گفته نشده که از نظر روحی روانی مشکل داشته، به جز اون قضیه برزنت هیچ جوره تو کت من نمیره، چون ثابت شد که موقعی که براد داشته همسرش رو به قتل میرسونده یه برزنتی اون زیر پهن کرده بوده.
خب پس یعنی چی که بچه به قتل رسونده؟ تو اومدی برزنت رو پهن کردی، تو اومدی این کارو کردی. بعد واقعا یعنی هیچ جوره این بچه توی این جثه حقیقتا تو کت من نمیره که بتونه همچین ضربه هایی رو بزنه. البته یه پرونده رو من پارسال یا شاید 2 سال پیش گذاشتم توی کانال، پرونده کلوی دیویس، که اگه ندیدینش چرا ندیدینش، برید ببینیدش. البته توی اون پرونده یکم موضوع متفاوت بود که خب اون یکی از پرونده هاییه که من هنوز هم واقعا نمیفهممش که واقعا اون اتفاق افتاد، چون نمیخوام پرونده رو اسپویل کنم، ولی درباره هیلی واقعا اصلا فکر نمی‌کنم همچین چیزی باشه و من حس می‌کنم که کار خود براد بوده. چون یکی از چیزایی که همه میگفتن نه به براد نمیخوره جثه‌ش بود. ولی برای من سواله که خب چطور داشتن سعی میکردن بگن که هیلی ورزشکاره و میتونه اون ضربه رو بزنه با وجود اینکه ریزه میز است، بعد از براد برنیاد. براد هم درسته قدش کوتاه بوده، لاغر بوده، چطور از این بچه برمیاد بعد از اون مرد برنیاد؟ تازه اون مرده به قولی اگه پوده‌ای برای همه پوده میشه، تو برای پوده برای نپوده. برای من واقعا عجیبه که واقعا حتی اگر که بچت هم این کار رو انجام داده، خب بمون حبسش رو بکش، برای چی بگی که خب این چرته؟ اصلا همچین چیزی نیست. من مطمئنم که چون هیلی زیر سن قانونی بوده سعی کردن که بندازن گردن هیلی، گفتن فوقش حالا میره کانون اصلاح تربیت، فوقش مثلا یه چند سالی چون زیر سن قانونی بوده و تحت تاثیر خشم آنی این کار کرده، یه 4 سالی 5 سالی تا سنش به سن قانونی برسه میره زندان و بعدم آزاد میشه. من مطمئنم که قضیه این بوده، ولی اگه شما نظر دیگه ای دارید حتما توی کامنت ها برام بنویسید. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. تو ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا شبتون بخیر تا ویدیو بعدی. خداحافظ.